خب، خوش اومدید به اولین ویدیوی آنریل انجین. ما در این ویدیو میریم که انجین رو با هم دیگه نصب کنیم، یه چرخی توش بزنیم ببینیم کلا چه خبره و با محیط انجین آشنا بشیم. همراه باشید. برای نصب آنریل انجین ابتدا باید وارد وبسایت unrealengine.com بشیم. از قسمت بالا سمت راست گزینه دانلود و بعد از نصب لانچر روی سیستمتون لانچر اپیک گیمز و ساختن اکانت لانچر رو باز میکنید. من لانچر رو نصب دارم، اکانت هم ساختم. لانچر رو باز میکنید. از منوی سمت چپ گزینه آنریل انجین و تب لایبرری. تمام ورژن های آنریلی که ما قراره باشون کار کنیم همشون توی تب لایبرری اضافه میشن اگر از داخل لانچر نصب کرده باشید و اگر از سورس دیگه ای آنریل رو دانلود کرده باشید هم میتونید اینجا اضافه کنید. ورژن مورد نظرتون رو انتخاب میکنید با زدن گزینه add و ورژن رو که میخواید انتخاب میکنید. اینستال رو کلیک میکنید. قبل از اینکه اینستال کنید یه چند تا موضوع رو بهتره که بدونید. اگر آپشن رو من باز کنم میبینم که یه سری فایل در واقع فایل های ضروری ران کردن ادیتور آنریل انجین هستن به صورت پیش‌فرض انتخاب شدن. سارتر کانتنت یه سری فیچر پک ها هست که خب داشتنش خالی از لطف نیست، بهتره داشته باشید. تمپلیت اند فیچرز پک این هم همینطور. انجین سورس رو هم حتما انتخاب کنید. Editor Symbols for Debugging این یه مقداری حجمش بالاست، اما کاراییش چیه؟ کارای Editor Symbols for Debugging اینه که اگر شما کلاس C++ داشته باشید توی پروژه‌تون و بخواید دیباگینگ رو توی کد C++ تون انجام بدید، یه سری ابزارها در اختیار شما میذاره که پروسه دیباگ کردن رو خیلی راحت‌تر میکنه. پس اگر زمانی خواستید توی C++ کد نویسی کنید و نیاز به دیباگ کردن کد داشتید، حتما این پک حدوداً 8 گیگابایتی رو هم حتما دانلود کنید. در ادامه تارگت پلتفرم رو داریم. پلتفرم‌های خروجی که ما می‌خوایم در واقع نتیجه نهایی کارمون رو واسش خروجی بگیریم. اگر شما می‌خواید روی اندروید کار کنید، iOS، لینکس یا tvOS، هر کدوم از این پلتفرم‌ها رو که نیاز داشتید برای خروجی نهاییتون انتخاب می‌کنید تا در حین اینستال فایل‌ها و دیپندنسی هاش همه نصب بشن. بعد اپلای رو میزنید و اینستال. من اینستال نمی‌کنم چون آخرین ورژن آنریل رو تا زمان ضبط این ویدیو که ورژن 5.5.4 هست رو دارم. بعد از اینکه نصب تموم شد لانچ رو میزنید و اولین صفحه‌ای که برای شما نمایش داده میشه این صفحه است. در قسمت سمت چپ ما آیتم اول ریسنت پراجکتس رو داریم. پروژه هایی که قبلا کار کردید روشون یا ایجاد کردید اینجا براتون لیست میشن و میتونید دوباره بازشون کنید. آپشن دوم در واقع تب گیمز هست که یه سری تمپلت از پیش آماده برای شروع پروسه گیم دیولپمنت شما به شما میده. اولیش بلانک هست، یه پروژه کاملا خالی بدون هیچ پکی، بدون هیچ بلوپرینتی. دومی یه تمپلت اول شخص بهتون میده. سومی یه تمپلت سوم شخص بهتون میده. چهارمی یه تاپ داونه که در واقع یه پوینت اند کلیک، یه تمپلت پوینت اند کلیک هست. در ادامه هم augmented reality، virtual reality و اگر روی در واقع پروژه شما مربوط به ماشین مسابقه یا حالا هر گونه خودروی چهارچرخی هست که بلوپرینت های خاصی براش احتیاج دارید یا مکانیزم خاصی براش میخواید تعریف کنید، یه تمپلت از پیش آماده شده هست که کار شما رو سرعت میده، میتونید از اون استفاده کنید. ما برای شروع با third person شروع میکنیم. حالا این کورس قرار هم
ویژوال اسکریپتینگ رو به شما یاد بده و هم یک دید کلی در رابطه با تمپلت ها، انواع بلوپرینت ها به شما بده. میتونیم با بلانک شروع کنیم، ولی خب با بلانک شروع میکنیم و در ادامه ترد پرسن رو بهتون نشون میدم که چجوری میتونید اد کنید. موردهای بعدی هم اگر در حوزه فیلمسازی، انیمیشن سازی یا سینماتیک فعالیت میکنید، این هم همینطور به شما یک سری تمپلت آماده بهتون میده. اگر در حوزه معماری، دیزاین، پروداکت دیزاین یا در واقع ساخت و تولید، بهتون یک سری تمپلت آماده میده. و اگر میخواید در زمینه شبیه سازی کار کنید، این هم یک سری تمپلت آماده براتون داره. من تمپلتم رو انتخاب کردم، بلانک، یک تمپلت کاملا خالی. تنظیمات سمت راستم بلوپرینت، کلاس C++ ندارم در این پروژه، گرچه بعداً بهتون میگم که چجوری کلاس C++ اضافه کنید. تارگت پلتفرمم دسکتاپ هست، کوالیتی پریست هم مکسیموم هست. اگر که فکر میکنید سیستمتون ممکنه نکشه، میتونید اسکیلبلش کنید، ولی اگر مکسیموم باشه در ادامه هم نشونتون میدم که چجوری در داخل ادیتور میتونید این تنظیمات رو تغییر بدید. و استارتر کانتنت فعلا چیزی رو انتخاب نمی کنیم تا بعداً همه را از داخل ادیتور اضافه کنیم. یه اسم میدم به پروژم، توتوریال بلوپرینت، و کرییت میکنم، ثبت میکنم تا پروژه ایجاد بشه. خب بعد از اینکه پروژه رو باز کردید، اولین چیزی که برای شما نمایش داده میشه این صفحه بزرگ ویوپورت هست. ویوپورت صفحه هستش که شما تمامی آبجکت هایی که داخل لولتون میخواید قرار بدید رو از این طریق، از طریق این صفحه انجام میدید. در قسمت بالا ما منوی اصلی رو داریم که شامل یک سری کامنت ها و دسترسی هایی که برای کار کردن با ادیتور لازمه در اختیار ما قرار میده. پایین ترش یه تولبار اصلی داریم که یه سری اختیارات رو در اختیار ما قرار میده. به عنوان مثال ما میتونیم asset ایمپورت کنیم به داخل پروژه، میتونیم به Unreal Marketplace بریم. این لینک البته دیگه کار نمیکنه، الان شده بب. قبلا به اسم Unreal Marketplace بود که تمامی در واقع asset ها و پلاگین هایی که ما میخواستیم خریداری کنیم رو از داخل Unreal Marketplace خریداری میکردیم و میتونستیم به پروژه‌مون اضافه کنیم. Content Browser بعداً دربارش صحبت میکنیم. یه سری در واقع آیتم های بیسیک که بعداً در رابطه با همش مفصل صحبت میکنیم، میتونیم بهشون دسترسی داشته باشیم، مثل اکترها، مثل کاراکتر، پان، پوینت لایت. حالا اکتر چیه، کاراکتر چیه، پوینت لایت چیه و پلیر استارت چیه، تریگر باکس چیه. همه اینا رو بعداً سعی میکنم پوشش بدیم. حتما نور میتونیم به صفحه اضافه کنیم، اشکال هندسی میتونیم اضافه کنیم. اگر در زمینه سینماتیک فعالیت میکنیم، میتونیم در واقع فیچرهایی که مربوط به سینماتیک هست رو از اینجا بهش دسترسی داشته باشیم و الی آخر. در این قسمت در واقع آیتم شماره 2 ما لیستی از تمامی بلوپرینت هایی که داخل جهانمون داریم رو اینجا میتونیم بهش دسترسی داشته باشیم. تب آخر در رابطه با سینماتیک ما فعلا با این کاری نداریم. این دکمه سبز رنگ دکمه پلی هست. اگر من اینو فشار بدم، مستقیم میرم وارد مپ میشم و میتونم گشت و گذار کنم. با موس میچرخم و با WASD هدایت میکنم. این دکمه پلی دقیقاً همون دکمه ران کردن کدتون هست. یعنی میخواید خروجی کدتون رو ببینید، شما این دکمه رو میزنید و خروجی کدتون رو میبینید. در ادامه قسمت بالا سمت راست ما ستینگ رو داریم. یکی از
مهمترین تنظیماتی که زمان شروع کار با آنریل انجین بهتره مطمئن بشید که اون تنظیم درست ست شده یا نه. تنظیم انجین اسکیلبیلیتی ستینگ هست. انجین اسکیلبیلیتی ستینگ در حالت پیش‌فرض روی اپیک هست. منتها اپیک در واقع ریسورس های خیلی زیادی از سیستم رو مصرف میکنه، مثل رم، مثل سی پی یو و حافظه رم و حافظه جی پی یو. در واقع اگر سیستم ضعیف یا متوسطی داشته باشید بهتره که روی اپیک نباشه، بیاریدش روی های یا بیاریدش روی مدیوم. میتونید چک کنید ببینید FPS خروجیتون چقدره در آن واحد با فشردن کنترل شیفت H. میتونید FPS رو بیارید. من در حال حاضر 60 FPS میگیرم، همینقدر هم مد نظرم هست. حالا زمانی که شما لولتون رو با asset های مختلف شلوغش کنید و کلی در واقع مش های مختلف، آبجکت های مختلف توی لولتون بذارید، کم کم این FPS شروع میکنه به پایین اومدن. چون در لحظه ادیتور چیزی رو که میبینه رندر میکنه. پس اینو حتما چک کنید ببینید که اسکیلبیلیتی ادیتورتون دقیقاً با تنظیمات سخت افزاریتون سازگاری داره یا نه. بعد از این توضیحات میریم سراغ اضافه کردن اون پک هایی که بهتون گفتم بعداً از داخل ادیتور بهتون نشون میدم. فرض کنید که ما یک پروژه خام داریم مثل چیزی که الان اینجا داریم و هیچ استی توی پروژه نداریم. در قسمت پایین سمت چپ ما کانتنت دراور رو داریم. کانتنت دراور در واقع جاییه که شما به تمامی اسست ها و فایل های مورد نیاز پروژهتون دسترسی پیدا میکنید و اونا رو میتونید فولدر بندی کنید و به صورت گروهی با در واقع اسم و مشخصات مشخص توی دسته‌های مختلف بذاریدشون. اینجا در واقع یک فایل اکسپلورر لوکال هست داخل ادیتور آنریل انجین. حالا من اگر بخوام یک پکی رو یا یک فیچری رو به پروژم اضافه کنم، از روی گزینه add میام و add feature or content pack رو انتخاب میکنم. توی این پنجره دقیقاً همون آیتمایی که ما توی قسمت ایجاد پروژمون داشتیم رو دوباره به ما میده. من میام و تمپلیت third person رو انتخاب میکنم، add to project. این تمپلیت اد شد به پروژه من و میتونم الان ازش استفاده کنم. اولین کاری که میکنم اینه که میرم و لبل مخصوص به اون پروژه رو پیدا میکنم و بازش میکنم. من میخوام هر زمانی که پروژم باز شد این لولی باشه که واسه من لود میشه و نمایش داده میشه. اسم این لول third person map هست، چون من اگر این پروژه رو ببندم و دوباره بازش کنم اون لول قبلی که داشتیم میدیدیم رو برای من نمایش میده. میام از داخل edit project settings از قسمت سمت چپ maps and modes میام editor startup map رو عوض میکنم. لولی که اضافه کردیم به پروژمون third person map بود اسمش، میام و انتخابش میکنم و همین سیو میکنم و تمام. حالا هر زمانی که من پروژه رو ببندم و دوباره باز کنم این لول پیش‌فرض من خواهد. دلیل اینکه این لول رو اضافه کردم به خاطر اینه که یه سری آبجکت توی لول هست که ما یکم باشون کار داریم. قبل از اینکه بخوایم بریم سراغ آبجکت ها، نحوه نویگیت کردن توی ادیتور آنریل انجین رو و توی چرخیدن توی لولمون رو باید یاد بگیریم. ابتدا به ساکن راست کلیک نقش خیلی حیاتی رو ایفا میکنه توی
پروسه نویگیت کردن ما. شما اگر راست کلیک رو نگه دارید میتونید دوربین رو به چپ، راست، بالا، پایین و به صورت دورانی بچرخونید. همینطوری که راست کلیک رو نگه داشتید با کلیدهای W میتونید برید جلو، با S میتونید بیاید عقب، با D میتونید برید به سمت راست و با A میتونید برید به سمت چپ. من اگر بخوام توی لولم پرواز کنم راست کلیک رو نگه میدارم و با دکمه‌های کلیدهای 4 جهت اصلی دوربین رو هدایت میکنم و هر جایی از لولم که بخوام باش میرم. دو تا کلید دیگه هم داریم برای بالا و پایین رفتن به صورت عمودی، یعنی در واقع روی محور Z. دکمه Q اگر راست کلیک رو نگه دارم و Q رو بزنم میرم پایین و با E دوباره میام بالا. پس شد W A S A سمت چپ، D سمت راست، Q پایین و E به سمت بالا. این در واقع بیسیک نویگیشن در داخل آنریل انجین هست. حالا که یاد گرفتیم توی محیط ویوپورت و لولمون بچرخیم و پرواز کنیم، وقتشو بریم سراغ آبجکت هایی که توی لولمون داریم. هر لول توی آنریل انجین از یک سری آبجکت تشکیل شده. مثلا یه سری مکعب داریم توی لولمون که زمانی که شما هر کدوم از این آبجکت ها رو انتخاب کنید بلافاصله یک گیزمو با 3 تا جهت اصلی برای شما پدیدار میشه. این گیزموی ریلوکیشن هست، یعنی با این گیزمو که 3 تا جهت اصلی قرمز، سبز و آبی داره میتونیم در 3 جهت X که همون قرمز هست، Y که همون سبز هست و Z که همون آبی هست آبجکتمون رو جابجا کنیم. در قسمت بالا سمت راست میبینیم که وقتی که ما آبجکت رو انتخاب کردیم به صورت پیشفرض گیزموی در واقع ریلوکیشن آبجکتمون فعال شد. شورتکات این گیزمو W هست، همونطور که توی باکس میبینید. در کنارش سمت راست ما یه گیزموی دیگه داریم برای روتیشن که در 3 جهت اصلی X، Y و Z میتونیم آبجکتمون رو روتیت کنیم یا بچرخونیمش. و در کنار اون یه گیزموی دیگه داریم که با حرف R در واقع شورتکات شده. R اول کلمه ریسایز هست، یعنی شما میتونید سایز آبجکتتون رو تغییر بدید. میتونید سایز آبجکت رو در جهت محور X یا Y یا Z تغییر بدید. حالا اگر هیچ کدوم از این تغییرات رو نمیخواستید و دوباره میخواستید برگردید به حالت اول، میتونیم بیایم از منوی دیتیلز در قسمت اسکیل این فلش رو بزنیم و سایز رو برگردونیم به حالت اولیه. حالا که یاد گرفتیم با آبجکت چجوری جابجاش کنیم، چجوری بچرخونیمش و چجوری سایزش رو تغییر بدیم، میریم سراغ منوی اوتلاینر. پنل اوتلاینر در واقع شامل تمامی آبجکت هایی هست که ما توی لولمون داریم. یعنی زمانی که من هر جای این لول حتی روی آسمون کلیک میکنم، آبجکتی که مربوط به اون قسمت از لول من هست توی اوتلاینر من هایلایت میشه. الان من اگر روی این مکعب کلیک کنم بلافاصله میره سراغ آبجکت مربوطه که اسم و نوع آبجکت من رو داره به من میگه. اسم آبجکت من SM_chamfer cube هست که در واقع SM مخفف static mesh هست و نوعش رو هم جلوش نوشته، یه static mesh actor هستیم. شما میتونید تمامی آبجکتاتون رو گروه بندی کنید، داخل فولدرهای مختلف بذارید. فولدر بندی واسه آبجکت‌های لول چند تا حسن داره. یکیش اینه که اگر شما زمانی
بخواید لولی که خیلی شلوغ شده رو یه مقداری خلوتش کنید بدون اینکه آبجکتاتون رو لازم باشه پاک کنید یا دونه به دونه اینا رو هایدشون کنید، میتونید بیاید و کل آبجکت های داخل اون فولدر رو یک جا هاید کنید. مثلا این قسمت پلتفرم که از یک رمپ و در واقع یه سکو تشکیل شده، من اگر بخوام همه اینا رو هاید کنم تا یه مقداری تمرکزم بیشتر بشه روی لول دیزاینم، باید دونه دونه اینا رو بیام و از قسمت پنل اوتلاینر این آیکون چشم بیام دونه دونه و اینا رو هایدشون کنم. اما گروه بندیشون و طبقه بندیشون توی فولدرهای مختلف به من این امکان رو میده که به جای اینکه به عنوان مثال 100 تا آبجکت رو من بیام دونه دونه هایدشون کنم، میام و کل فولدر رو هاید میکنم. این از منوی اوتلاینر. منوی دیتیلز رو هم که کارایش رو دیدیم با هم دیگه. هر کدوم از آبجکت هایی که شما توی ویوپورتتون دارید اگر روش کلیک کنید یه سری اطلاعات مختص به اون آبجکت رو میتونیم در پنل دیتیلز بهش دسترسی داشته باشیم. من آبجکتم رو هم از داخل ویوپورت و هم از داخل پنل دیتیلز میتونم ریسایزش کنم، میتونم ریلوکیتش کنم، میتونم روتیتش کنم و یه سری اطلاعات دیگه که مختص به این آبجکت هست قابل دسترسیه اینجا که بعداً بهش میپردازیم. حتما در رابطه با کانتنت دراور صحبت کردیم و موضوع دیگه به ذهن من نمیرسه واسه این جلسه. واسه اینکه خیلی طولانی نشه ویدیو رو همینجا به پایان میرسونیم و در ویدیوهای بعدی نحوه ایمپورت کردن آبجکت های دیگه از روی هارد دیسک خودمون یا از سورس های دیگه و توضیح مقدماتی بلوپرینت ها رو شروع میکنیم. خیلی ممنون که تا اینجا همراه من بودید. تو ویدیوی بعدی میبینم.